مووینگ اوریج یا میانگین متحرک. خب همون که خدمتتون عرض کردم، مووینگ اوریج ها شاخه از تحلیل های آماری هستند که بر اون مبنا ما حرکت بازار و حرکت قیمت رو در واحد زمان تشخیص میدیم، رفتارشناسی میکنیم و مطابق اون حرکتی رو انجام میدیم. میدونید که بازار پراکندگی در بازار، قیمت ها پراکندگی نرمالی ندارند، یک دفعه به یک سمتی کشیده و یا تو سمت مخالفش حرکت میکنن. در واقع این نوع پراکندگی رو پراکندگی غیر طبیعی، غیر نرمال یا چوله میگن، که اینو پراکندگی به ما این اجازه رو میده که با گرفتن میانگین بتونیم اون رفتار و اون واکنش لازمه رو نسبت به بازار نشون بدیم، که اینجا من نمونه ایشو خدمتون نشون میدم و توضیحات بیشتری رو نحوه اجرای اون بر روی ایندیکیتور و بقیه موارد رو خدمتون عرض خواهم کرد. مجددا در قسمت منو بالا شما بخش اینزرت رو کلیک می‌فرمایید. تو بخش ایندیکیتورز ها ترند شما مووینگ اوریج رو دارید که انواع اقسام مووینگ اوریج همونجوری که خدمتتون توضیح دادم وجود داره. یک نوع اون در واقع نوع اکسپوننسیل یا وزنیش هست، نوع دیگه سیمپل هست، اسموث و لینیر ویتد. ما بیشترین رو که استفاده میکنیم سیمپل ساده هست، همون میانگین عادی است که تمام اجزا رو جمع و تقسیم بر تعدادشون میکنه، و وزنی که در واقع وزن به اجزا میده و بعد اونها رو ما به ازای وزنشون جمع بندی میکنه. فرضاً بیشترین وزن رو به آخرین قیمت بدیم، بیشترین وزن رو به اولین قیمت بدیم، یا انواع دیگری رو از در واقع سیستم ها رو انتخاب بکنیم که در نوع اکسپوننسیل وزنی که اینجا هست بیشترین وزن به آخرین قیمت که ظاهراً مهمترین قیمت هست داده میشه. بسیار خوب، سیمپل رو من انتخاب میکنم. پریود هست، پریود همون تعداد واحدهای زمانی است که اگر شما واحد زمانیتون رو H1 یا ساعتی انتخاب بکنید 12 به معنی 12 ساعت. اگر دیلی انتخاب بکنید در بالای صفحه 12 به معنی 12 روز هستش. حالا ما اینجا میانگین سیمپل یا ساده رو با پریود 12 انتخاب میکنیم و رنگ قرمز رنگ نگاه بکنید. خط قرمز رنگی بر روی قیمت افتاده که با تغییرات قیمت شما شاهد تغییر اون خواهید بود. در واقع هر نقطه قرمز نشون دهنده میانگین 12 دوره قبلی قیمت بوده که در اون نقطه نشون داده شده. اونجا که ما از چالگی بازار میخوام استفاده بکنیم، ما نیازمند این هستیم که یک میانگین دیگری رو با وزن متفاوتی، معمولا وزن سنگین‌تر از 12 انتخاب بکنیم. فرضاً عدد 60 رو من انتخاب میکنم و رنگش رو هم عوض میکنم که شما بتونید مشاهده بفرمایید، فرضاً زرد رنگ، و نگاه بکنید میبینید که به محض که نمودار قرمز زیر نمودار زرد قرار گرفته، بازار چالگی سمت پایین رو نشون میده و شما در آستانه سل کردن، و چنانچه خط قرمز بالای خط زرد قرار میگیره، بازار چالگی در واقع رو به بالا رو نشون میده که نشون دهنده منطقه برای بای هست. این که شما دقت بیشتری در این داشته باشید که نقاطی مثل اینها با هم کمترین تداخل رو داشته باشن، با تغییرات در واقع این پریودها شما میتونید به این اعداد به اصطلاح دست پیدا بکنید. فرضاً عدد 20 رو من انتخاب بکنم، شما نتیجه رو میبینید تداخل کمتر شد. یا عدد بزرگتری رو انتخاب بکنم، مثلا 27، شما باز میبینید تداخل کمتر شد و دقتمون بیشتر شد، ولی خب ما به اون یه مقدار کنتر خواهیم شد. نوع دیگه از مووینگ اوریج ها که اینجا استفاده میشد تقاطع مووینگ اوریج، این رو به روش تقاطع مووینگ اوریج ها میگن. اگر شما بخواید دقتتون رو بالا ببرید، میاد به آخرین قیمتی که داریم روش دیگری از محاسبه، یعنی اکسپوننسیل بودن رو، وزنی رو اضافه میکنید. باز نگاه کنید، دقت
خیلی بهتر شده به نحوی که تداخل ما خیلی کم داریم با قیمت‌های موجود. شما میتونید همین تغییر قیمت رو یا همین تغییر وضعیت رو روی مووینگ اوریج سنگین‌تر هم بدید و نگاه بکنید جاهایی به وجود اومده که قیمت رو بازار رو بای معرفی میکنه و بعد از اون تا مدت بسیار زیادی بای یا تا مدت بسیار زیادی بازار سل میمونه که این مووینگ اوریج ها در واقع وظیفه‌شون نشون دهنده چالگی بازار هستش. البته این خدمتتون عرض بکنم و اون هستش که شما انواع و اقسام مووینگ اوریج با انواع و اقسام عددها و روش‌های محاسبه دارید که بهترین اونها بر اساس تجربیات شما و بر اساس نوع بازاری که کار میکنید متفاوته. یعنی چی؟ یعنی اگر من در بازار طلا دارم فعالیت میکنم، اگر در بازار مسکن دارم فعالیت میکنم، اگر در بازار سهام یا جای دیگه دارم فعالیت میکنم، من باید ما به ازای بازاری که توش فعالیت میکنم اعداد متناسب اون بازار رو انتخاب بکنم و داشته باشم که بعدها ما در رابطه با بعد از گذشت فصل آشناییمون در مراحل که دقیق تر این مشاخصه ها و این اندیکیتورها رو ما بررسی میکنیم خدمتون نحوه انتخاب اعداد، نحوه تجارت با اونها و سایر موارد رو توضیح خواهیم داد که شما انشالله در شرایطی قرار بگیرید که با بیشترین دقت در پایینترین و با پایینترین قیمت خریدتون رو انجام بدید یا با بیشترین دقت در بالاترین قیمت فروشتون رو بتونید در بازار انجام بدید. این انواعی از اندیکیتورها هستن که بعدها شما میبینید که روش‌های دقیق‌تری مثل MACD و غیره میان اینها رو ترکیب میکنن و روش‌های بهتری رو به ما در واقع عرضه میکنن. من همینجا در جهت آشنایی کافی دونستم که اطلاعات در اختیارتون قرار بدم. چون در موارد بعدی ما به تدریج اطلاعات عمیق‌تر و پیوسته‌تری رو در اختیارتون قرار میدیم که شما رو انشالله تبدیل به یک تاجر حرفه‌ای بکنه توی بخش تحلیلتون و بتونیم کمکی کرده باشیم در این قسمت‌ها که شما با دقت بیشتر، استرس کمتر بتونید معاملاتتون رو انجام بدید.